السلام علیکم. و من علیکم روسیه که السلام. گفته بودم که اصلا دخالت نمیکنم. یکی انا دیگر مجبور شدم آقای اشورا. روسیجا چهره های نو نه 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 خب ما یک سوال دارم. این برادر در بنیهایت در زندگیش روزی بوده سینما هم در لب راه، یعنی که سر چنبره که رول رفته است بودم راه ده. برادر عزیزم در برای نالوگ گپ. خب برادر عزیز در برای نالوگ گپ زدی. نالوگ من میسپرم یک مده 140 سومون برای ماشینم. 140 سومون یک مده نالوگی دولت میسپرم. 140 سومون. یک هفته ده 42 سومون. نگاه که یک هفته ده 42 سومون. تو است کاروچی هر چورس پس 42 سومون پتیوفکا میگیرم. خب برادر شما گذشتین رفتین اوجه. یعنی نالوگتون چخیلی نالوگ است؟ پداخوتنی نالوگ است؟ چخیل است نامی نالوگتون؟ کیفتانسیا دارین از همون نالوگ که چی کاغذ دارین شما چخیلی نالوگ میسپرین از همون در تاجیکستان ماهانه؟ از من داکمنت ماشین بینم اگر بیام نشونت میتونم. حاجی ساعت چند است در دوشنبه؟ حاجی ساعت 9 باشد 10 11 12 یک شب است هم خلاص. یک شیده правильно. مرگ ما و تو وری مرد نمیشود که برادر عزیزم ساعت یک شب ده مادر تاجیک در دستش جورو برای 800 سومون کوچه برو. جواب گرفت یک اسفندیار؟ خب گوش که آکاش ما مرگ ما و تو وری برادر مرگ در ما و تو وری مرد نیست که ساعت یک شب مادر تاجیک جارب قطی کوچه بروه در حالت که از من میبرم نشانت میتم داخل شهر میشم نشانت میتم یورو پراکو پروس هم ماشینچه مای ده که 4 تا شوتکه داره هم میشوش هم شمال داره قاق میکنه هم سنگار پالیساس داره میکشه در بچاکش میگیره او قدر قیمت نیست در اینترنت نرخش ببین مرگ در ما و تو وری یگت نیست که اوچای تاجیک ساعت یک شب در حالت خونه بشینه و در دست جرب کوچه میروه. فهمیدی اسفندیار؟ فهمیدی اسفندیار؟ من نگه اکای سن ممکنه من میادم جواب بگم بست من گپی را تصدیق بکنم. من در کشوری که زندگی میکنم به نام خدا آدم در درونی همین یک پرچک شیشتگی است یک تراکتوری میدهک به خدا راه میشوند پلیسوس میکنن. تو تصور کت میگوی که با این قدر افتخار میگوی که ما حاضر میان دانم پیش یه آدم قرار میکنم یا زن توجیه که ببینی اولکش چنده. ای بچه این قدر میلیون ها حکومت به نام مردم میگیره این پلا گجو میشوند. در سال 2020 چیکار کرده بودن برای مردم؟ در سال 2021 چی پلان دارن برای مردم؟ آقای اشورا یک پیونسکایی که در همیجا پیونسکا که دگونجا کارشکو فایدهش نمیرسه برای آن که پیونسکا در کوچه نمونه گفته ماهانه $300 برای اورکو حقی bezrabot نمیتیان. آیا در تاجیکستان چرا چایت اطلاع فروخت؟ برای که انا همون سال زمان مرداش به ناموس بود او چایت در کوچه اطلاع فروخت مستحکم سیستمش نکرد. برادر عزیزم او چای من کو نو مکتب ده یتیما را نگاه که ما امروز اگر پدر میبود ای گریبانش بگرفته میپرسیدمش چی تو به ناموسی که توی احوال زدی زنو؟ چرا تو خاموشی؟ چرا تو در کنی پیچکش اشتی؟ ما امروز ای کو نه سوالا را میدادمش نه که اوس پیت کد مرد گریخ رفت. امروز این سوال کو ما خدم دمیتم امروز تو دمیتم که مرگ در ما و تو مرد اوچای تاجیک یک شب روی کوچه بروه در بالای اسفالت خواب کنه 800 سمایلیک بگیره تا پوستیم 2000 بگیره یعنی که $200 چین یک الکشی کوچک و قدر نداشته باشه که دای دولتو خواه $300 میتن با جای خوابش میتن لباسه به پولش میتن با خوراکی به پول داره. تمام بست. درباره کدام دولت گپ زده است دکش؟ پولشا. این همین پولشا که سال 1990 هم از همون تحت ظلم SSSR یا طرف شد. افیچال در SSSR داخل نمیشید اما پول روز در کنترل SSSR بود. این همین از تحت هم پرومدگی پولشا. نگاه که
میکروفون تا خاموش بگیر مثلا وقتت خلاص شد. کیرا ما برو اومدم و اکا گوش میکنم. ما و اکام قطع گپ دارم نبرو التماس بز من برادر قطع خیلی چخچخ آرام کنیم درست‌تر چخچخ کنیم بسیار سوال خوب داد درباره ناموس گپ زد توز بست اکایسین درباره ناموس گپ زد تو شخصا برادر همین مرده که با ناموس باشی در تاجیکستان مرحمت چی پیشنهاد میکنیم ما چیکار کنیم که بهبودی شوه ما را راه بتیان مخالفین بدرویان در اوجا کمبودی های حکومت بگه حکومت کمبودی هاش اعتراف کنه و دنبال اصلاح بشوه. این خیلی که یک آدم مخالفین او خوینای اون دزدای اون بگم که وطن فروش های این پیشروی میشوه. اینو مخالفین دارن در درون پارلمانشون که کمبودی ها را میگن. فهمیدی برادر؟ دیدسته نمیجا دا اینا ما ایستادگی ما تاکسی میزنم و دامون نمیجا دا اومدگی و چیرد ایستادگی هم که برمون نگم نه کرده گپ زدستم اکه نگاه که برادر این مخالفین یک پیدا من برم ما باید خیلی گپ نیست پیس مینه خیلی ورق که داکمنت که بگو که برای بهبودی سویت اینای کار کردن در کار پیشنهاد که حکمت ده اگر حکمت همون چیزی تر رد کنه تو بگو بعد ببرو بگو که ای برادرو اینا من برادری عزیزم من پیشنهاد میکنم یه بار گوش که من پیشنهاد میکنم همون جوانهایی که صاحب علم بودن میتونستن بکنن امروز با عنوان تروریست در درون زندانن امروز با عنوان تروریست بیرون از دیگر کشورها نالاگ گریبانشون گرفتگی پداخوت نالاگ ندارم ما اینجا فیرما دارم کار میکنم ما پداخوت نالاگ میسپارم ما 23% نالاگ میسپارم پداخوت 23% ما اگر نمی روز چقدر دخوت ماه زیاد باشه که من نالاگم بسیار میشوه اگر مینیمال دخوت دارم ای مینیمال پایان باشه من نالاگ نمیسپارم دولت با ما 23% پول میده ابراد نه برای چی برای که ما بانکرات نشم باید ما ابراد بتم کار کنم کارگرای ما برآمده نروان اینجا بیکار نمونن اگر ما تا چند بانکرات شدیم دولت هم قدر دستگیری میکنه برای که کارگری ما 12 نفر در کوچه نمونه برای 12 نفر اویلی گرفته است اینا را میگم پداخوت نالاگ پادش که گسودارستوا بار بگردونه او جوانایی که خارج رفتن در خارج تجارت دارن علمشون در خارج صرف کرده استودن بار بگردونه در تاجیکستان برق هم میسازن اتاپلینیت هم میسازن تمامی چیز هم میسازن برادرم تشکر خدا نگهدار گپ نیست